سلام، روزتون بخیر. من عاطفه هستم و اینجا آشپزخونه منه. امروز قراره با توت فرنگی های تازه بهتون یه دسر خوشمزه یاد بدم که مطمئنم عاشقش میشین. 450 گرم توت فرنگی رو خورد میکنید. بهش 30 گرم شکر اضافه میکنید و با هم دیگه ترکیب میکنید و کنار میذارید. برای این دسر که پایه اصلیش توت فرنگیه، باید از توت فرنگی های مرغوب و تازه استفاده کنید. توت فرنگی هایی که نرمن، پلاسیدن و بوی خوب و عطر خوبی ندارن، عطر و طعم دسر رو در نهایت بسیار خراب میکنن. تمام موادی که در این دسر استفاده میشه رو حتما با ترازو وزن کنید تا در نهایت یه دسر بی‌نقص داشته باشید. برای مایه این دسر ما به 140 گرم آرد الک شده نیاز داریم، به 70 گرم شکر نیاز داریم و 150 گرم شیر سرد. من برای دسرها از این وانیل استفاده می کنم تا عطر و طعم جذاب وانیل رو به دسرم بده. یک بسته از این وانیل رو در داخل دسرمون استفاده می کنیم. 1/2 قاشق چایخوری نمک و 1 الی 1.5 قاشق چایخوری بیکینگ پودر هم اضافه می کنیم. حین اینکه مواد رو داریم با هم ترکیب می کنیم، چندین بار ظرفمون رو دورگیری می کنیم به خاطر اینکه مایه یک دستی داشته باشیم. در ظرفی که قرار داخل فر قرار بگیره 40 الی 50 گرم کره‌ای که در دمای محیط قرار دادیم رو داخل ظرف فریمون قرار میدیم. 4 الی 5 دقیقه در داخل فر داغ میذاریم تا کره ذوب بشه. مواظب باشیم که کرمون تیره نشه. وقتی که از داخل فر بیرون اومد، مایه‌ای که آماده کردیم رو دقیقاً در وسط ظرف فر میریزیم و اون رو با قاشق پخش نمی‌کنیم. توت فرنگی و شکری که با هم مخلوط شدن رو روی اون مایه میریزیم و با لیسک به آرومی توی ظرفمون پخشش می‌کنیم. زیاد حساسیت به خرج ندین، همین که در داخل ظرف پخش بشه کافیه. در داخل فر با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 50 دقیقه داخل فر قرار میدیم و چک میکنیم تا رویش طلایی شده باشه. وقتی از داخل فر بیرون اومد بهش 15 دقیقه فرصت میدیم تا خنک بشه. وقتی که خنک شد داخل ظرف سرو میذاریم با یک اسکوپ بستنی و زست لیمو ترش. یه ترکیب فوق‌العاده میشه. امیدوارم که لذت برده باشید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و به دوستانتون معرفی کنید. ممنونم. نوش جان.